بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 805 که عبارت از صرفه و یا کاف می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس جالب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. پریزنتیشن امروز ما همراه با این سوال شروع می گرده. یک خانم جوان 35 ساله می باشه به شما راجع میشه همراه با سرفه های خشک از 4 هفته به این طرف. البته مریض تب هم نمی داشته باشه. کدام یکی از جوابات پایانی درست می باشه؟ جواب A سب اکیوت کاف، جواب B اکیوت کاف و جواب C کرونی کاف. البته باید به خاطر داشته باشین که سرفه های هات وقتی گفته میشه که مدت کاف و یا سرفه کمتر از 3 هفته باشه. سرفه های مزمن وقتی گفته میشه که مدت سرفه بالاتر از 8 هفته باشه. اگر مریض نزد شما مراجعه میکنه و مدت سرفه بین 3 تا 8 هفته می باشه به نام سب اکیوت کاف یاد میگرده. بناهن جواب درست در نزد از این مریض A می باشه. البته این سلاید که از اینترنت استفاده شده کلاسیفیکیشن کاف و همچنان اسباب عمده اکیوت کاف، سب اکیوت کاف و کرونیک کاف برای شما تشریح میکنه. اکیوت کاف که کمتر از 3 هفته می باشه اسباب عمده شامل کامن کولد، رینایتس که میتونه الرژیک، همچنان ایریتنت و وازوموتور باشه، همچنان اکیوت بکتریال ساینوزایتس در جمله اسباب اکیوت کاف می باشه. سب اکیوت کاف که 3 تا 8 هفته می باشه معمولاً این سرفه ها بعد از التهابات انتونی نزد مریضا پیدا می گرده. کرونیک کاف و یا سرفه هایی که بالاتر از 8 هفته می باشه اسباب عمدهش هایپر ایوی کاف سندروم، برانکیال ازما، نان ازماتیک ایزینوفیلیک برانکایتس، گاسترو ایزوفیجل ریفلکس دیزاردر و همچنان ادویه مخصوصاً ایس اینیبیتر در اینجا شامل می باشه. از نقطه نظر اپیدمیولوژی باید به خاطر داشته باشین که سرفه زیادترین سبب مراجعه مریضان نزد دکترایشان تشکیل میده. البته در سال 2010 در امریکا تقریباً 30 میلیون ویزیت نزد دکتران سرفه تشکیل میده. البته باید به خاطر داشته باشین مصارف سالانه امریکا در حدود 600 میلیون دلار از سبب سرفه ها می باشه. از نقطه نظر پاتوفیزیولوژی و مکانیزم سرفه ها باید به خاطر داشته باشین که 5 نکته عمده در مکانیزم سرفه رول می داشته باشه. یکی عبارت از رسپتورها می باشه که معمولا رسپتورها در قسمت اپر ایوی که شامل لارنکس، سوپرافرنجیل ایریا، تریکوبرانکیال تری، همچنان در قنات گوش ها و بالاخره در پلورا پریکاردیوم و دیافرام و همچنان در مری و معده موجود می باشه که توسط ویگوس نرو، البته ای به مراکز سرفه که در قسمت میدولا قرار داره رسیده و متعاقب توسط افرین نرو یعنی عصب ویگوس، عصب فرینیک و سپاینال کورد باعث تقلصات عضلی مخصوصا در اکسپایراتوری ماسل دیافرام و همچنان لارنگو تریکیال میگرده که ایره به نام کاف ریفلکس آرک هم یاد میکنن.
البته باید به خاطر داشته باشین که سرفه عبارت از عکسه نرمال دفاعی عضویت می باشه که معمولا با یک شیق شدید و یا عمیق شروع شده، بعداً گلوتس توسط اپیگلوت بسته میشه، متعاقباً تقلصات عضلات صدری و بطنی صورت گرفته باعث انکریز انتراتوراسیک پرشر میگرده، بعداً گلوتس یعنی اپیگلوت بالا میشه و گلوتس باز میگرده و جریان هوا به صورت بسیار شدید از داخل صدر به خارج شروع میکنه که این میره به نام سرفه یاد میکنن. البته باید به خاطر داشته باشین که انتراتوراسیک پرشر در اثنای سرفه فوق العاده بلند، یعنی در حدود 300 mm of mercury می باشه که متعاقب بلند شدن اپیگلوت و باز شدن گلوتیس یک جریان فوق العاده شدید هوا از دهن به خارج صورت میگیره. البته اینجا بازم به صورت بسیار خلاصه مریض یک شهیق فوق العاده عمیق میکنه، در اینجا گلوتس بسته میکنه و متعاقبا عضلات صدری و بطنی تقلص میکنه، در نتیجه انتراتوراسیک پرشر فوق العاده بلند میره، دفعتا اپیگلوت بلند یعنی گلوتس باز میشه و یک مقدار زیاد هوا به یک جریان فوق العاده شدید از دهن بیرون میشه که اگر کدام فارن آبجکت در داخل طرق تنفسی و یا افرازات طرق تنفسی با سرعت بیرون میگرده. البته در این کارتون قسمت افرنت کافه دو فایبر مشهور که از قسمت ای و اپیتیلیوم شروع میشه که یکی به نام سی فایبر و همچنان فایبر دیگه که به نام میکانیکال استیمولیتر در اینجا یاد میشه، اینا افرنت پت کاف رفلکس تشکیل میده که متعاقب تنبؤات ازی توسط پست نزل تریپ و یا اسپریشن باعث سرفه های فوق العاده شدید میگرده. از نقطه نظر اسباب و ایتیولوژی سرفه معمولا به دو کلاس عمده تقسیم میگرده. یکی مریضایی که ابنورمال چست اکسری می داشته باشند که ابنورمالیتی چست اکسری باعث سرفه های مریض شده و باید تداویش صورت بگیره. دوم مریضایی که امرا با نورمال چست اکسری نزد شما مراجعه می کنند که در این جمله یکی مریضایی می باشند که ادویه مخصوصا ایس اینیبیتور استفاده می کنند، باید ایس اینیبیتور در نزد مریضا قطع گرده. گروپ دوم مریضای برانکیال ازما می باشه که شما میتونین اینا را امرا با پولمنری فانکشن تست تشخیص و تداوی از این مریضا انهیل استیروید و یا انهیل بیتا 2 اگونیست می باشه. گروپ سوم عبارت از گسترو ایزوفیجیال رفلکس دیزاردر می باشه که تشخیص از این مرض معمولا با 24 hour pH مانیتورینگ ایزوفیجیال صورت میگیره و تداوی از این مریضا پروتین پمپ انهیبیتور می باشه. بالاخره کلاس چهارمی پست نازل دریپ می باشه که معمولا این مریضا از افرازات قسمت خلفی گلون خود شکایت کرده و معمولا در نزد از این مریضا تداویشان امرا با انتی هستامین و دیکانجستان صورت گرفته و اگر به این نتیجه نمیته شما میتونین که از ایمیجینگ استادی یعنی اکسری ساینس ها را در نزد مریضا انجام بدین. باز هم نقاط عمده را که درباره اکیوت کاف و یا سرفه های هات باید به خاطر داشته باشین. از نقطه نظر تعریف معمولا کمتر از 3 هفته در نزد مریضا سرفه دیده میشه که این میتونه فوق العاده مدهش باشه که در او جمله اسبابش میتونه سیویر نمونیا، سیویر اسما و یا COPD اگزازربیشن، پولمونری امبولیزم، کانجستیو هارت فیلر. معمولا این مریضا ایجاب بستر شدن در داخل شفاخانه را میکنه. در جمله اسباب غیر مدهش acute cough میتونه infectious causes که upper respiratory tract infection و lower respiratory tract infection باشه. همچنان exacerbation existing disease مثل asthma، COPD، bronchiectasis و upper airway cough syndrome شامل می باشه. همچنان در جمله اسباب میتونه environmental exposure و occupational exposure شامل گردد. اسباب upper respiratory tract infection معمولا viral origin می داشته باشه
که معمولا همراه با فرست جنریشن انتی هستامین و دیکانجستان معمولا تداوی میگرده. همچنان انسید یا نان استروید انتی انفلاماتوری مدیکیشن مثل نپراکسین هم تا اندازه در نزد از این مریضا مؤثر می باشه. نیو جنریشن آف انتی استامینیک معمولا در نزد از این مریضا مؤثر نمی باشه. همچنان در تشخیص تفریقی خود از بکتریال ساینوزایتس هم باید به خاطرتان باشه. lower respiratory tract infection میتونه که شامل acute bronchitis و همچنان نمونیا می باشه که میتونه ویرال و بکتریال هم باشه. در قسمت سرفه های مزمن که بیشتر از 8 هفته دوام میکنه 4 و یا 5 اسباب عمده باید به خاطرتان باشه. البته اینا معمولا چست اکس ریشان نرمال می باشه. اول باید ایتیولوژی دوا و یا ایس اینیبیتر در نزد مریضا رول اوت کنین. یعنی اگر مریضایتان از ایس اینیبیتر استفاده میکنه باید در نزد مریضا قطع گرده. دوم عبارت از اپر ایوی کاف سندروم که به نام پوست نازل دریپ هم یاد میگرده. معمولا تداوی از اینا انتی استامینیک و دیکانجستانت می باشه. گروپ سوم عبارت از گسترو ایزوفیجل ریفلکس دیسوردر می باشه که معمولا تداوی از این مریضا پی پی آی می باشه. گروپ چهارم عبارت از کاف وریانت ازما معمولا همراه با پولمونری فانکشن تست تشخیص شده، همراه با انهیل استروید و بیتا 2 اگونست تداوی می گرده. بالاخره نان اسماتیک ایزونوفیلیک برانکایتس می باشه که معمولا در نزد از این مریضا بلغمشان یک مقدار زیاد ایزونوفیل می داشته باشه و برانکیال ازما در نزد مریضا رول اوت می گرده. اپر ایوی کاف سندروم باید به خاطر داشته باشین که از نقطه نظر کلینیکی و یا سریریات لوحهای مختلف می داشته باشه. اسبابش میتونه که الرژی میکروبی و یا وازوموتور باشه. معمولا همراه با بزرگ شدن تانسل ها و obstructive sleep apnea می تواند که باشه. همچنان اسوسییشن با کامن کولد می داشته باشه. در قسمت پاتوجنسیس اپر ایوی کاف سندروم و یا پوست نازل دریپ باید به خاطر داشته باشین که یک تعداد زیاد ریسپتورها در قسمت هایپوفرنکس و لارنکس وجود داره که متعاقب سکریشن اپر ایوی توسط میکانیکال استیمولیشن سی فایبر یعنی افرنت کاف رفلکس تنبیه کرده و سبب سرفه های شدید در نزد مریضا می گرده. از نقطه نظر سریریات پوست نازل دریپ و یا اپر ایوی کاف سندروم نزد شما همراه با سرفه های مداوم و همچنان احساس سکریشن در خلف گلوی خود مریضا میکنه. مریضا همیشه کوشش میکنن که گلوی خود کلیر کنن. همچنان در قسمت دماغ مریضا کانجشن و دیسچارجز دیده شده. مریضا معمولا ویزینگ هم می داشته باشن. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن در مریضای اپر ایوی کاف سندروم و یا پوست نازل دریپ اوروفرنجل ایریا یعنی قسمت خلفی گلوی مریض مخاطش کابلستون اپیرنس داشته و یک مقدار زیاد افرازات در نایه دیده شده میتونه. معمولا همراه با تداوی امپیریک یعنی فرست جنریشن انتی استامینیک و دیکانجستان اینا جواب میگویند. قسمی که پیشتر هم خدمت شما عرض کردم مریضای پوست نازل دریپ همراه با فرست جنریشن انتی استامین و دیکانجستان تداوی شده. اگر همراه با این تداوی جواب نمیگوید بعد از این ایمیجینگ استادی ساینس باید در نزد مریضا صورت بگیره. البته این سلاید که از اینترنت استفاده شده برای شما مگزیلری ساینوزایت در اینجا با وضاحت نشان میده. البته در این سلاید فیزیکال اگزامینیشن اپر ایوی کاف سندروم و یا پوست نازل دریپ یک مقدار سکریشن در قسمت اوروفرنکس به بسیار وضاحت و همچنان اپیرنسش کابلستون به این شکل دیده شده میتونه که البته این فوق العاده کرکتریستیک که پوست نازل دریپ و یا اپر ایوی کاف سندروم می باشه. سبب عمده دیگه کاف در نزد مریضا گسترو ایزوفیجل ریفلکس دیسوردر می باشه
که البته گسترو ازوفیجل ریفلکس دیزاردر مریضایش همراه با سوزش اپیگاستریک و رترو استرنال نزد شما مراجعه میکنن. همچنان این مریضا وقتی که از خواب بیدار میشن دهن دهنشان ترش می باشه. اما تعداد زیاد از این مریضا میتونه که اسیمپتوماتیک هم باشه. البته مکانیزم کاف در مریضای گسترو ازوفیجل ریفلکس دیزاردر افلکس محتویات معده در قسمت سفلی مری و تنبیه شدن سی فایبر یعنی افرنت کاف ریفلکس می باشه که البته نزد از این مریضا باید تداوی دوامدار PPI صورت بگیره. گسترو ازوفیجل ریفلکس دیزاردر وقت باعث سبب سرفه قبول میشه که دیگه اسباب در نزد مریضا رول اوت گرده. یعنی چست اکسری مریضا نرمال باشه، مریضا از ایس انهیبیتور استفاده نمیکنن، همچنان برانکیال ازما توسط پولمونری فانکشن تست اتومیتاکولین چلین تست رول اوت گرده، همچنان اپر ایوی کاف سندروم نزد مریضا تداوی گردد، یعنی فرست جنریشن انتی استامین و دیکانجستان در نزد مریضا شروع شود و با اون نتیجه ندهه و همچنان بلغم مریضا ایزونوفیل نداشته باشه. در این وقت است که شما میتونین گسترو ازوفیجل ریفلکس دیزاردر به ایس سبب سرفه ها در نزد مریضا قبول کنین. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.